وقتی در مورد مدل‌های مختلفی از زیرساخت‌ها صحبت می‌کنیم، یکی از اولویت‌ها داشتن سرنخ هستش. ممکنه شما در ابتدای کار تا زمانی که اون بیزینستون راه بیفته زیرساخت‌های مد نظرتون باشه و نیاز داشته باشید و بخواین پرسنلتون یا مجموعتون درگیر کاری کنید که شروع کنن مذاکره کردن، پیگیری کردن و کارهای این تیپی. یکی از این روش‌ها اینه که یه بانک داده‌ای از سرنخ‌ها، یعنی از کسانی که ممکنه متقاضی محصول باشن رو به صورت آماده از جای تهیه کنید و وارد مذاکره بشید. این بانک داده دو مسیر میتونه داشته باشه. یک، لیست شرکت‌های فعال که معمولا این شرکت‌های فعال رو میشه اسمشون رو از بیزینس دایرکتوری‌ها یا چمبر آف کامرس‌های کشورهای مختلف تهیه کرد. یعنی مثلا شما فکر می‌کنید مشتریانی که دنبال خرید این محصول هستن فلان شرکت‌ها هستن، از طریق چمبر آف کامرس‌ها معمولا اتاق‌های بازرگانی در کشورهای مختلف میتوانید تقاضا کنید و اونها به شما اطلاعاتی میدن و شما میتونید وارد این کار بشید، یا مثلا از طریق نمایشگاه‌های اون منطقه یا از طریق بیزینس دایرکتوری ها، سایت های بیزینس دایرکتوری میتونید اطلاعات به دست بیارید و پرسنل شروع کنن پیام دادن، ایمیل دادن، زنگ زدن و کار این تیپی. قاعدتا مقدار ریزششون خیلی بالا هستش و خیلی سخت میشه پیشرفت. اما یه روش دیگه وجود داره که مجموعه از سرنخ‌های جذاب‌تر و خاص‌تر و ایدئال‌تر رو به شما میدن که اصطلاحاً تندرها هستن، مناقصات. ما یک سری مناقصاتی همیشه در دنیا داریم که برای خرید محصولات مختلف در دنیا مطرح میشه، مواد غذایی، تجهیزات، صنایع و امثال اینها. و ما اگر بیایم این اطلاعات مناقصات رو بگیریم، یه دامنه ای از اطلاعات داریم که میتونیم همین امروز شروع کنیم به مذاکره کردن، پیشنهاد دادن، قیمت دادن. البته خود مناقصات و در واقع این تیپ قراردادها خودش پروسه‌های پیچیده‌تری داره، ولی در مجموع ما یک فضای ایجاد کردیم که امروز پرسنل و مجموعه وارد کار بشن و با عنوان زیرساخت اولیه داشتن این داده به ما کمک میکنه که زمانی که آفیسمون و دفترمون و مجموعمون رو شروع کردیم به کار یا کسب و کارمون رو شروع کردیم به انجام کار، سریعا بتونیم شروع کنیم به مذاکره، سریعا شروع کنیم به فرآیندها رو ایجاد کردن و تجربه کردن بازار به شکل‌های مختلف. این خودش یه زیرساخته. بالاخره ما در زیرساخت به دنبال این هستیم که قبل از اینکه وارد کسب و کاری بشیم آمادهشون کنیم یا در حینش آمادهشون کنیم که وقتی شروع کردیم کسب و کار رو سریعتر به هدفمون برسیم، هزینه هامون در طی زمان برای رسیدن به هدف کاهش پیدا کنه. یا اینکه مثلا بیام 5 تا پرسنل بگیرم، 2 تا پرسنل بگیرم، یه دونه پرسنل بگیرم، یا خب حالا صبر کنین تا من شماره براتون پیدا کنم. خب اینا بیکار میگردن. اما اگه یه بانک داده‌ای از سرنخ‌ها رو ارائه کنم، این افراد خیلی راحت‌تر شروع می‌کنن به کار کردن و در واقع هزینه‌های ما از بین نمی‌رود. مناقصات هم یکی از فضاهای بسیار جذاب که مملو از سرنخ‌های فعال و اکتیو هستن، برعکس شرکت‌ها که چنین داده‌هایی ندارن. حالا مناقصات از کجا گیر بیاریم؟ به زودی بابیروش سرویس ارائه میکنه که مناقصات دنیا رو براتون عرضه میکنه و شما میتونید تمام این اطلاعات از ما بگیرید، از همه جای دنیا، کشورهای مختلف، و این داده ها کامل برای این هست که شما به عنوان کسی که خریدار یک محصول میتونید باشید، خریدارای یک محصول میتونید باهاشون مذاکره کنید، بتونید اطلاعات رو به دست بیارید و اونها رو اعتمادشون رو جلب کنید و پیش برید.